اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بحثی از ما درباره سلف کانفیدنس بود و یعنی خود اعتمادی. بسیار یک اهم مطلب است. معاشره‌مو بسیار زیاد ضروری است که برای افرادهای معاشره‌مو که منیشی ای خصوصیت پیدا شونه. خود اعتمادی چیزی است که واقعا تقریبا هر طبقه از معاشره به شدت نیازمند و ضرورت ازی است. در هر کار، در هر فیلد باید انسان مابین چی خود اعتمادی و سلف کانفیدنس باید موجود باشه. یک نکته دیگه ای که باید توجه شونه، اعتماد به نفس را یک خصوصیت برتر و پر اهمیت مو باید خیال نکنی. باید مو ای خصوصیت را به عنوان یک امر ضروری باید بدانی، یعنی آگاه باشه که یک امر ضروری مابین انسان باید موجود باید باشه و در زندگی انسان ها بوده و عالم است و از این بات هم خواهد بود، یعنی مردم طرف از این چیز بسیار زیاد توجه میده. این نکته نمبر 2. مطلب دیگه ای که باید طرفش توجه کنی و ایه که اعتماد به نفس یعنی سلف کانفیدنس مربوط به اروپی ممالک و مغربی ممالک نیست، بلکه وقتی تعلیمات اسلامی رو نگاه کنی، اصطلاحاتی از قبیل مثال که طور پر عزت نفس، استقامت، بینیازی از مردم و درخواست نکدو از مردم برای کارهای خو، اینها را انسان دمنی روایات میگرنه، منی نورانی کلمات یا اهل بیت علیهم السلام انسان میگرنه، منی آیات قرآنی انسان میگرنه. لذا واقعا بر اساس که تعلیمات اسلامی تو کنی اساس و ریشه اعتماد به نفس د نورانی کلمات اهل بیت و معصومین علیهم السلام بوده و د قرآن هم است. خود باوری و خود اعتمادی در نظر از ما یکی از هدیه های اسلام و تعلیمات اسلامی به انسان ها و بشر بوده. البته مو را انکار نمونی که اگر برای خود اعتمادی اونایی که تحقیق کرده مقاله لیکای شده 30 سالی که چه اروپی ممالک هم باشه نکات خوبی که اونا بیان کرده ما اونها را اپریشیت مونی، لیکن لیمیت کنی که خود اعتمادی را دربارهش فقط اروپی ممالک گفته ای کسته صحیح نیست و ما ای را قبول نداره. لذا امیدوارم که این مطالبی که در این سلسله ما شروع کردم در مسئله خود اعتمادی جوان هر خصوصا مخاطبی از مسته اونها در زندگی خوی مطالب را اپلای مونن و گوش مونن برایشی فکر مونن و در عملی زندگی خو که است اینها این مطلب را اپلای مونه و کوشش کنین که ویدیو را شیر کنین که دیگه دوستای خو والدین باید توخ کنه برای اولادهای خو تا خصوصیت جوانهای خو خبر شونه و برای سلف کانفیدنس جوانهای خو و اولادهای خو اینها کار کنه والدین و خصوصا خودی جوانها. امیدوارم که جوانهای قوم و که مو برایشی فکرمند است در برای مستقبل شی و فیوچر شی اینها طرف ازی مطالب مهم توجه کنه. انشالله مو در دیگه سیشن در دیگه پارت مطالب درباره خودی معنای خود اعتمادی را و سلف کانفیدنس را میخوایم مطالب بیان کنم و بعض وقت موری فاکتورش را هم در خدمت شما بیان مونم. اولنا ویدیو ما درباره سلف کانفیدنس و می خود اعتمادی یا اعتماد به نفس ما مطالب بیان کردم. امیدوارم که در این سلسله شما دیگه ویدیو را توق مونین. اولنا ویدیو را توق مونین پارت 2 است. پارت 3 را ان شاء الله مو شروع مونی پارت 4 5 میتر ارچ قص کی پیش رفت ما در خدمت شما بیان مونم. ما کتاب را که برای شما گرفتم برای جوانها خصوصا جوانهای قوم جوان و اعتماد به نفس است. جوان و اعتماد به نفس را ایر از منیزی مختلف مطالب را که پیشنهاد دفعه ما در خدمت شما گفتم بیان مونم. در دیگه سیشن ما در دیگه یعنی پارت که است معنای اعتماد به نفس را مگم و ایر مگم که اعتماد به نفس یا سلف کانفیدنس منی خود انسان فطرتا موجود است و دمنی هر انسان موجود است. ایر ما در خدمت شما بیان مونم و دو سه آیت و یک روایت را در خدمت شما بیان مونم که اسلام در این باره نکاتی بیان کده. از خداوند متعال دعاگو هستم که مورش توفیق بده که مو بتنی جوانهای خود در یک صحیح سمت ببری و جوانهای هزمم سیریشون از زندگی خیال بافی و زندگی سست و زندگی که غیر یک کدام هدف باشه برشونه و یک هدفی را دنبال کنه و بور طرفی کامیابی
वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।